درود دوستان نازنینم، به کانال قلاب بافی خودتون خیلی خوش اومدین. من مژده هستم، مربی قلاب بافی و توی این پست آموزشی میخوایم با هم این کلاه پشتی خوشگل با این طرح و پترن گندمی رو ببافیم. یک بافت خیلی ساده و قشنگ و در این حال جزو پرفروشترین کارهایی هست که شما میتونین ببافین. شما این طرح رو یاد بگیرین، برای کیف هم میتونید استفاده کنید. شروع کار به این صورته که ما کفی که داریم رو دورگیری انجام میدیم. باید بدونیم که خونه هایی که میخوایم شروع کنیم چند تا پایه اضافه کنیم. بعد مدل رو میبافیم. یک مدل خیلی خوشگل و کاملا بدون درز هست. کلی تکنیک و نکات آموزشی داره این بافت کوله. حتما تا انتها با من همراه باشین و از بافتن و آموزش این کوله لذت ببرین. قبل از اینکه آموزش رو شروع کنیم ممنون میشم که کانال رو سابسکرایب کنید و با دوستانتون به اشتراک بذارید. لوازمی که برای بافت این کوله پشتی ما نیاز داریم یک ست چرم و نخ هست. حالا این ست چرم شامل چه چیزهایی هست؟ یک کفی چرم داره، یک کفی مستطیل، یک درب چرمی برای درب کوله پشتی که اینجا هم به این حالت بند روش کار شده. احتیاج داریم به بند جمع کن که قسمت بالای کوله رو جمع میکنه و 2 تا بند که کامل نحوه کار گذاشتن این یراق رو روی بافت کامل بهتون آموزش میدم. اما نخی که من دارم استفاده میکنم مکرمه پلی استر 3 سوزنه هست. این کوله رو شما میتونید با مکرمه پلی استر 3 سوزنه یا 2 سوزنه، مکرمه کتان و رافیا بافت بزنید. رافیای تابیده. اگر میخوایم با رافیا بافت بزنیم باید هم شل ببافین هم سایز قلابتون مثلا 4 الی 4.5 باشه. اینجا یه توضیحی در مورد نخهای مکرمه بهتون بدم. ببینید نخهای مکرمه به 2 دسته مکرمه کتان و پلی استر تقسیم میشن. مکرمه کتان که اسمش روشه، اما مکرمه پلی استر یعنی چی؟ یعنی مکرمه‌ای که یا نخی که داخلش پلاستیک کار شده. حالا باز این خودش به 2 دسته مات و براق تبدیل میشه. نخ من مات هست. ویژگی و مشخصه اصلیش اینه که چون مات هست کوله سبک در میاد. نخهایی که براق هستن درصد پلاستیک بیشتری دارن و قطعا هم سنگین تر هستش. حالا پیشنهاد من به شما نخی هستش که مات باشه، چون هم بافت باهاش راحت تره، هم کیف یا کولتون رو سبکتر بهتون میده. میتونید براق هم استفاده کنید ولی یه ذره کیف سنگین میشه. براق برای کیفای مناسبه که کوچیک باشن. کیفایی که بزرگتر هستن احتیاج به نخ بیشتری دارن، پس از مات استفاده کنید. من خیلی با این نخ ها کیف بافتم و تجربه خودم اینه که از نخ مات استفاده کنید. عزیزان، من پیجی که این ست چرم و نخ رو ازشون خریدم داخل دیسکریپشن یا همون توضیحات ویدیو آدرس پیجشون رو براتون میذارم. میتونید بهشون مراجعه کنید. این قسمت این ست چرم رنگ بندی هم داره. ببینید برای شروع کار ما میخوایم دورگیری انجام بدیم، بعد مدل رو شروع کنیم. چون کفی ما مستطیل هست کار رو میاریم از این قسمت، یعنی از این قسمت عرض مستطیل، از یکی از این خونه های وسط از اینجا شروع میکنیم. چون میخوایم در انتها کار از همین قسمت تموم بشه که بیفته گوشه کار، اینجوری بافتمون تمیز در میاد. ببینید قلاب رو وارد سوراخ کفی میکنم. این قسمت هایی که به این حالت عدسی داره یا حالا قپک هم بهش میگن باید سمت خودتون باشه. ببینید الان هر دو طرفش به همین صورته. خب ولی اینجا چون حالت لیزر خورده سیاهه من برمیگردونم به این طرف و از این قسمت کار رو شروع میکنم. اینجا رو با دستمال هم میتونید البته تمیز کنید. خب ببینید قلاب رو به این صورت وارد کفی میکنم. نخ رو جلوی قلاب گیر میدم و از این خونه ردش میکنم. این نخ اضافه‌ای که اینجا هست دیگه کاری الان به این ندارم، فقط با دست نگهش میدارم که چند تا خونه رو که میخوام ببافم این شکافته نشه. حالا میام یه خونه جلوتر قلاب رو وارد این سوراخ میکنم. نخ رو از اینجا رد میکنم. نخی که جلوی قلاب هست از داخل نخ روی قلاب رد میشه. یه ذره میکشم میام داخل سوراخ بعدی، دوباره به این صورت نخ رو رد میکنم. یه ذره نخ رو میکشم، یه خونه میام جلوتر. نخی که جلوی قلاب هست از داخل نخ روی قلاب باید رد بشه. ببینید به این صورت ما میخوایم دورگیری انجام بدیم.
این اولین خونه ما هست. حالا در انتها بهتون میگم به چه صورتی کار کنید که باز نشه، مثل بقیه خونه ها در بیاد. دوباره یه خونه میام جلوتر، نخ جلوی قلاب از داخل نخ روی قلاب رد میشه. این میشه دورگیری کفی ما. این قسمت های گوشه هم رسیدیم به همین صورت. دورگیری انجام میدیم که کار قشنگتر میشه. البته سلیقه‌ایه، میتونید این کار رو هم انجام ندین، ولی خب من گفتم دیگه جزئی از آموزش باشه این قسمت. خب این میشه دورگیری کفی به این صورت. خب من دور تا دور رو دورگیری انجام دادم، رسیدم به سر رجب. اینجا ببینید نخ رو قیچی کنید یه ذره بلندتر. حالا این نخ رو از داخل آخرین خونه آزادش کنید. ببینید برگردین به خونه اول، این نخ اضافه رو از سمت زیر نگه دارین که شکافته نشه کار. برگردین به خونه اول از زیر گندمی، یعنی از این قسمت نخ رو به این صورت رد کنین. حالا برگردین به این خونه از سمت داخل و از وسط گندمی، یعنی اینجا. حالا این نخ رو جلوی قلاب گیر بدین و از این وسط این رو ردش کنین. ببینید انتهای رج مثل ابتدای رج شده و کاملا یک دست در اومده. حالا از سمت داخل این نخ رو از داخل این قسمت رد کنید، این رو از این قسمت، این دو قسمت رو یک کمی حالا کوتاه‌تر کنید. ببینید چون مکرومه هست سرش رو با فندک بسوزونید این دو قسمت رو، بعد که سوزوندید سریع بچسبونید به این قسمت‌های نخ، هم سفت میشه هم دیگه بافتتون باز نمیشه. ببینید این هم از این طرف دورگیری نهایی. اصلا مشخص نیست که شما از کدوم قسمت کار رو شروع کردید. خب میریم که قسمت بدنه کوله پشتی رو شروع کنیم. بافت ما بافت گندمی هست. ببینید اصلا این قسمت عرض کفی از یکی از این خونه ها که تقریبا وسط کار میفته بافت رو ما شروع میکنیم. ببینید اینجا که دیگه دورگیری انجام دادیم، این سوراخ ها نکنید از این قسمت ها مشخص، ما باید از این قسمت ها بافت بزنیم. خب من قلاب رو وارد این سوراخ میکنم، نخم رو جلوی قلاب گیر میدم و از داخل این خونه رد میکنم. یه دونه پایه از این قسمت میبافم. حالا بافتمو به چه صورته؟ ببینید من آموزش‌های قبلی که مثلا با کفی بهتون یاد دادم گفتم بعضی از خونه ها باید مثلا یعنی بعضی از کفی ها طوریه که باید همه رو جفت بزنیم، ولی این چون سوراخ‌هاش تقریبا نزدیک به همه، یه دونه تکی میبافیم یه دونه جفت میبافیم. خب این رو من به عنوان پایه تکم در نظر میگیرم، بعدی رو جفت میبافم، یعنی 2 تا پایه داخل یک سوراخ. این نخ اضافه که الان از سمت پشت کار دارین میبینید، این رو هم روی بافت نگه دارین و همزمان ببافینش. ببینید این میشه جفت، یک دیگه هم دقیق کنارش. بعدی میشه تک، یعنی یه دونه. بعدی میشه جفت، 1 و 2. بعدی میشه یه دونه. بعدی میشه جفت، 1 و 2. ببینید قسمت های گوشه چهار تا مثلا کنجی که داریم گوشه ها، اینا رو ستایی بزنید. اصلا فرق نمیکنه که قبلش پای جفته یا تک، این قسمت ها رو حتما ستایی بزنیم به خاطر مدل بافت. 1 2 و 3. خب بعدی رو یه دونه میزنیم چون اینجا جفت بوده. اگر میخوایم اینو جفت بزنیم این قسمت بافت خیلی فشرده میشه دیگه. دور بعدی جفت، اینجا یه دونه اینجا جفت. خب ما به این صورت رج اول رو میبافیم. ببینید همه این قسمت ها رو ببافین. اینجا رسیدین 3 تا میزنید، دوباره اینجا رو میبافین، اینجا رسیدین 3 تا، قسمت ها رو میبافین، اینجا هم رسیدین 3 تا برسیم به سر رج. خب من رسیدم به سر رج. ببینید آخرین پایه‌ای که دارم یه دونه پایه تکی هست. خب اینجا این رو باید جفت ببافم. خب 2 تا جفت کنار هم میفته، مشکلی نداره. پس میام یه دونه دیگه اینجا میبافم.
چون اگر جفت نبافم و بخوام بیام به اینجا اتصال بدم، ببینید هم نخ کشیده میشه، هم یه سوراخی از این قسمت میفته. پس میام این رو هم جفت میبافم، یک دیگه یعنی کنارش میبافم، کنار اولین پایه. حالا میام به این قسمت اتصال میدم. از کجا؟ از وسط این دوتا نخ، یعنی اینجا. قلاب رو وارد این فضا میکنم، نخ رو از اینجا میارم به سمت خودم. نخی که جلوی قلاب هست از داخل نخ روی قلاب باید رد بشه، همون پایه بست میشه. حالا میخوام مدل رو شروع کنم. ببینید مدل ما بافت گندمی هست، یعنی ما میایم از وسط پایه های رج قبل مدل میبافیم. الان اولین پایه من اینجا هست، وسطش میشه این قسمت، وسط این دوتا نخ میشه اینجا، وسط این دوتا نخ میشه اینجا، وسط این دوتا نخ میشه اینجا. پس قلاب رو از این قسمت ها وارد بافت میکنم و میبافم. ببینید اولین پایه اینجاست، دو تا رشته نخ داریم، به صورت هفتی دیده میشه. قلاب رو میارم این وسط اینجا، نخ رو میارم به سمت خودم. حالا دو رشته نخ روی قلاب رو یکی میکنم. اینجا ببینید باید شل ببافیم، چون بافت گندمیه. مخصوصا دوستانی که میخوام با رافیا کار کنن گفتم باید سایز قلاب رو بزرگ بردارین یا دستتون رو شل‌تر بگیرین در حین بافت، چون جمع میشه بعدن. پایه بعدیم اینجا هست، ببینید دو تا رشته نخ یا یک بافت هفتی شکل. قلاب رو میارم بین این دوتا، یعنی اینجا، نخ رو از اینجا رد میکنم، دو رشته نخ روی قلاب رو یکی میکنم. الان میرم سراغ پایه تکی. از وسط این دوتا اینجا نخ رو در میارم، بافت رو یکی میکنم از وسط این دوتا به این صورت. دستتون رو شل بگیرید یا سایز قلابتون رو تغییر بدین، چون مدلش یه طوری هستش که چند رج بعد بافته بشه جمع میشه. پس نکات رو از همین اول رعایت کنید که در انتهای کوله پشتی تمیز داشته باشین. خب هر جا که جفت است فرق نمیکنه پایه جفت باشه یا تکی باشه یا حتی ستایی باشه. ما از وسط گندمیا، یعنی این قسمت هایی که به صورت هفتی دیده میشه، بافت میزنیم. الان من رسیدم به این سه تا پایه. ببینید سه تا پایه دارم، 1 2 3. این اولی، این دومی. حواستون باشه نیاین بین این دو تا بافت بزنید. ببینید هر کدوم از اینا یک گندمی داره از این پایه ها. میبینید از وسط اینو باید بافت بزنید، وسط یا از دل گندمی ها. شاید حواستون نباشه بیاین بین این دوتا رو بافت بزنید، این مدل گندمی رو بهتون نمیده. پس حواستون باشه. ببینید من از کجا قلاب رو وارد بافت میکنم، شما هم به همین صورت ببافین. اینم پایه سومم هست از وسطش. الان پایه تکی دارم، پایه جفت دارم. مدل ها رو ببینیم به چه صورتی هست. حالا الان این رج به این صورته، چون ما اومدیم رج اول رو از داخل این دورگیری که روی کفی داشتیم داریم میبافیم. رج های بعد که ببافیم ببینید ضخامت و اندازه این پایه ها همه یک دست میشه. الان مثلا این رج دوم یا در اصل رج اول مدل هست، رج اول مدل نسبت به اینجا ببینید یه ذره بافتا کوچیک‌تره، ولی رج های بعد که میبافیم دیگه همه اینا یک دست در میاد. خب این قسمت ها رو میبافیم تا برسیم به سر رجمون. خب ببینید من رسیدم به سر رجم. این آخرین پایه من هست، یعنی این رو بافتم، در اصل میشه اولین پایه‌ای که از این قسمت کار رو شروع کردیم. خب این رو هم میبافم، از اینجا میرم برای رج دوم. ببینید ما اتصال نداریم. بافت گندمی اگر توی تریکو دیده باشین ما اتصال داریم، ولی این مکروم است و لازم به اتصال نیست. میام از اینجا که اولین پایه من محسوب میشه، قلاب رو وسط گندمیاش میبرم. ببینید این اولین پایه ما هست، ما باید قلاب رو بین این دو تا پایه یعنی اینجا وارد بافت کنیم به این صورت. پایه بعدی اینجا هست، ببینید بین دو تا گندمیا یعنی اینجا. بعدی اینجا هست، این پایه هست بین این دوتا. دقت کنید اشتباه نیاین.
مثلا اینجا رو بافت بزنی. این کار اشتباهه، این بافت اشتباهه. ما میخوایم از دل گندمی های رج قبل بافت بزنیم. چرا؟ چون زمانی که میبافیم، میبینید الان بافت من رو، این خونه های هفتی شکل دقیق از وسط خونه های هفتی شکل رج قبل بافته شده. این رج از وسط رج قبل، یعنی اینجا بافته شده. این از اینجا بافته شده. ببینید به این صورت میشه بافت ما. این میشه بافت گندمی. یک بار دیگه من تکرار میکنم، حواستون باشه که اینجا بافت نزنید، زیر این دوتا پایه اشتباهه. این پایه رو شما کلن در نظر بگیرین، از اینجا بافت بزنین به این صورت. خب این رج رو به این صورت ما کاملش میکنیم. خب ببینید من ردیف دوم رو هم تکمیل کردم. دوباره میخوام رج بعد رو شروع کنم. دقیق تکرار رج قبلی هست. گفتم آخرین پایه رو که بافتین مستقیم میان روی پایه اول کار رو ادامه میدین. احتیاج به زدن بست نداریم، چون بست باعث میشه یه خطی روی بافت بیفته و اون قشنگی کار رو میگیره. قلاب رو بین این دوتا گندمی میبرم اینجا و پایه رو میبافم. دوباره بعدی دیگه. ببینید کل بافت کوله پشتی ما به این صورته. یک بافت گندمی، میبینید چقدر خوشگله. یعنی گندمی رجی که داریم میبافیم از وسط گندمی رج قبله، به همین صورت پله پله و از وسط هم بافته میشن. سر رج رسیدین، اتصال نداریم. حالا دوستانی که مبتدی هستین، اینجا اولین خونتونه، یه مارکر، یه نشانگر، یه نخی بذارین که سر رجتون رو گم نکنین و به همین صورت بافت رو ادامه میدیم تا اندازه‌ای که حالا کوله پشتی مد نظرمون در بیاد. یک بار دیگه من ببافم. ببینید از اینجا نه هیچ پایه‌ای افزایش داریم نه کاهش داریم، فقط از وسط یا از دل گندمی رج قبل قلاب رو وارد بافت میکنیم و پایه رو میبافیم. به این صورت میشه بافت ما. خب این مدل رو تا اندازه‌ای که مد نظرمون هست میبافیم و ادامه میدیم. خب عزیزان، من قسمت بلندای کوله پشتی رو بافتم. ببینید بافت رو از نزدیک بهتون نشون بدم. به این صورت یک دست تمیز و بدون خط درزی هستش. حالا این ارتفاع کوله به چه صورتی باید باشه؟ ببینید این کلا سلیقه‌ای هست. من خودم دوست داشتم که بلندای کوله پشتی که دارم میبافم به 35 سانت برسه. خب میام 33 سانت رو میبافم، یعنی بافتی که الان انجام دادم، یعنی بلندای بافت من از اینجا که رج اول بافت بوده تا اینجا که الان بافتم به 33 سانت رسیده. 2 سانت آخر رو یک تقسیم بندی برای این قسمت بند جمع کن داریم که میبافیم و اون 2 سانت هم به بافت اضافه میشه. کل بلندای کوله پشتی به 35 سانت میرسه. این سلیقه‌ای هست، هر اندازه‌ای که مد نظرتون هست 2 سانت کمتر مدل رو ببافین و از اینجا به بعد میریم برای تقسیم بندی کوله برای بند جمع کن. ببینید آخرین رج رو که ما میبافیم از این قسمت گوشه کار تکمیل میشه، چون گفتم کار رو وقتی ما از این قسمت شروع کردیم از قسمت گوشه هم تکمیل میشه. رج که تکمیل شد، این رج جدید رو من نصفه بافتم. اومدم کوله پشتیم رو به این صورت تقسیم بندی کردم که ببینید از این قسمت گوشه بافتم، بافت رو کامل روی هم قرار دادم. این پایه رو میبینید این قسمت وسط قرار گرفته. این رو من الان یه مارکر روش قرار میدم از دو طرف، هم اینجا هم این طرف. خب ببینید از این خونه تا اینجایی که من بافتم 22 تا پایه است. از این طرف اومدم 22 تا پایه رو جدا کردم، یعنی اینجا الان مارکر قرار دادم، پایه هام رو شمردم، اومدم اینجا روی خونه 22 یه مارکر گذاشتم. الان تعداد پایه های باقی مونده من از این قسمت وسط 1 2 3 4 5 6 و 7 تا پایه هست. شما بهتره که پایه های وسط رو فرد در نظر بگیرین که تقسیم بندی براتون راحت تر باشه. ببینید پس بافت خودتون رو مثل من کامل روی هم قرار بدین. از این قسمت گوشه کار رو مشخص کنید، یه تعداد پایه بشمارین بیاین به این طرف، از این قسمت هم به اینجا مارکر قرار بدین. ببینید چند تا پایه براتون باقی میمونه. حالا 5 تا یا 7 تا باقی بمونه کافیه. یادتون باشه که سعی کنید این دو طرف هم دیگه به یک اندازه در بیاد. حالا یک خونه نهایتش کم و زیاد شد، حالا از دو طرف مشکلی نداره، خیلی حساس نباشین روی این قضیه. خب الان نکنیم از اینجا مارکر قرار دادم، 22 تا پایه بافتم تا اینجا. حالا ما باید از این قسمت یه سوراخی روی بافتمون ایجاد کنیم
که این قسمت بند جمع کن خارج بشه. من 7 تا پایه داشتم. این 7 تا پایه‌ام رو میام 2 تا خونه رو یه فضایی ایجاد میکنم، یعنی به جای اینکه پایه رو ببافم 2 تا زنجیره میزنم، 3 تا پایه وسط رو میبافم، دوباره 2 تای آخر یه فضایی ایجاد میکنم، بعد برمیگردم اینجا این 22 تا پایه رو میبافم. خب پس به جای این 2 تا خونه‌ای که الان میخوام ببافم، به جاش 2 تا زنجیره میزنم، 2 تا زنجیره شل، 1 2. از این قسمت پایین 2 تا خونه رها میکنم. 7 تا پایه داشتم دیگه، میام 3 تا پایه وسط رو همون مدلی که همیشه میبافم رو دوباره میبافم. 1 2 3. 2 تا زنجیره میزنم، 1 2. به جاش ببینید اینجا من یه خونه رها کردم، 1 2 تا خونه رها میکنم، میام 3 تا پایه رو میبافم. 1 2 3. الان 2 تا پایه باقی مونده، به جاش 2 تا زنجیره میزنم، 1 2. اینجا مارکر رو خارج میکنم، میام اینجا مدل رو دوباره تکرار میکنم. ببینید الان از این قسمت ما 2 تا فضای خالی داریم که قسمت بند جمع کن راحت از اینجا رد میشه. خب حالا میام برای این قسمت، ببینید 22 تا پایه برای 22 تا پایه برای این قسمت در نظر گرفته بودم. اینجا ببینید بافت ما از گوشه باید به سمت داخل کوله پشتی برگرده، یعنی باید به این حالت در بیاد. خب ما این پایه هامون رو، معذرت میخوام عزیزان، ببینید این پایه ها رو میام اینجا تقسیم بندیش رو از همینجا من انجام میدم. ببینید کار رو برمیگردونم به سمت داخل، این قسمت کوله پشتی رو ببینید باید یک اندازه در بیاد اینجا. خب اینو من درست کنم اندازش رو، چون ببینید اینجا الان کوتاه و بلنده. اینجا که مارکر قرار دادم باید دقیق این قسمت وسط قرار بگیره. خب الان بهتر شده. حالا ما برای این قسمت ببینید باید اینجا که الان مارکر هست باید این قسمت فضا رو خالی بذاریم که بند جمع کن وقتی کار گذاشته میشه میکشیم به سمت داخل کوله این قسمت جمع بشه. من میام این پایه هام رو از این قسمت میبافم. ببینید الان بخوام بهتون بگم اینو یک نشانگر روش قرار میدم، یعنی اینجا که دیگه قسمت گوشه هستش که کار جمع شده. خب این تعداد پایه هام رو میبافم تا قبل از این خونه‌ای که مارکر هست. مدلم که کلا همینه، مدل بافت. خب ببینید پایه ها رو من بافتم، رسیدم به اینجا که مارکر هست. قبل از اینکه اینجا کار رو شروع کنم میام این خونه‌ای که از اینجا مارکر قرار دادم تا اینجا رو میشمارم. این خونه منی حساب میشه 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 تا 13 تا پایه الان من برای این قسمت دارم که این طرف هم میخوام جدا کنم، باید 13 تا پایه داشته باشم که دو طرف قرینه در بیاد. حالا اینجا برای تقسیم بندی میام چیکار میکنم؟ ببینید این 13 تا پایه است. خب مارکر رو خارج میکنم، 2 تا زنجیره میزنم، 1 2 2 تا خونه رها میکنم، 1 2 میام روی خونه سوم. این پایه ها رو همه رو میبافم تا برسم به این 2 تا پایه آخرم، یعنی اینکه مارکر هم هست حساب میشه. اینجا دیگه مارکر رو ما خارج میکنیم، کاری بهش نداریم. این تعداد پایه های باقی مونده رو میبافیم تا برسیم به این 2 تا پایه، این خونه که مارکر هست و پایه قبلش. خب 9 تا پایه رو گفتم، الان این 2 تا پایه باید به جاش زنجیره بزنم. اینجا مارکر رو خارج میکنم، 2 تا زنجیره میزنم، 1 2 2 تا خونه رها میکنم، میام روی خونه سوم. اینجا مدل رو میبافم. ببینید از سمت پشت کار میام اینجا که برای این قسمت گوشه کار رو جدا کرده بودم، از این پایه ها تا اینجا رو میشمارم. تعداد پایه هام رو 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 تا pایه هست. خب حالا از این طرف شروع میکنم 16 تا پایه میبافم که میشه روبروی این قسمت. حالا یه دونه پایه کم و زیاد بود مشکلی نداره. خب من از اینجا ببینید این اولین پایه من هست، این رو بافتم، مابقی رو هم میبافم تا برسم به این قسمت. بعد پایه هام رو میشمارم. ببینید من 16 تا پایه بافتم تا اینجا اومدم. برای اینکه مطمئن بشم کارم درست است یا نه، بافت رو باز میکنم، روی هم قرار میدم. ببینید از این قسمت گوشه ما خونه‌هایی که از دو طرف سوراخ ایجاد کرده بودیم روی بافت، 9 تا پایه‌ای که از اینجا داشتیم، ببینید باید روبروی هم باشه دقیق پایه ها.
خب الان اون پایه ها رو که من بافتم رسیدم به اینجا، الان سوراخی که میخوام ایجاد کنم دقیق افتاده روی این قسمت، یعنی دو طرف کار من قرینه در اومده. خب من 16 تا پایه رو بافتم، 2 تا زنجیر میزنم، 2 تا خونه رها میکنم، 1 2 میام اینجا پایه رو میبافم. از این قسمت ما 3 تا خونه بافته بودیم، اینجا همون 3 تا خونه رو دوباره تکرار میکنیم. 1 2 3 2 تا زنجیره، 2 تا خونه رها میکنم، میام از این قسمت دوباره پایه هام رو میبافم. چند تا پایه باید بشه؟ باید مثل اینجا 16 تا بشه. من 16 تا رو میبافم تا برسم به این قسمت که اینجا هم تقسیم بندی رو بهتون بگم. خب ببینید من از این قسمت 16 تا پایه بافتم. برای اینکه مطمئن بشم کارم درست است یا نه، بافت رو باز میکنم، دو طرف بافت رو روی هم قرار میدم. ببینید اینجا این دو تا سوراخ باید روبروی هم باشه، این دو تا باید روبروی هم باشه، این دو تا باید روبروی هم باشه که مطمئن بشم کارم درسته. خب اینجا 16 تا پایه رو بافتم مثل این قسمت که جدا کرده بودم. 2 تا زنجیره میزنم، این مارکر رو دیگه خارج کنید. 2 تا زنجیره به جاش 2 تا خونه رها میکنم، میام از روی این خونه شروع به بافت میکنم. برای این قسمت 13 تا پایه داشتیم دیگه، 4 تا پایه یعنی 2 تا از این طرف 2 تا از این طرف حالت سوراخ روی بافت در آوردیم، 9 تا پایه رو میبافتیم. الان من یک پایه رو بافتم، 8 تا دیگه رو میبافم. مدل بافت مثل مدل بافت بدنه هست، هیچ فرقی نمیکنه. خب 9 تا پایه بافتم، 2 تا زنجیره میزنم، 2 تا خونه رها میکنم، میام از روی این خونه کار رو شروع میکنم. یعنی الان شروع رج من اینجا هست. خب حالا ببینید ما اینجا با تعداد پایه ها رو بشماریم ببینیم چند تاست. از سمت زیر کار 16 تا پایه داشتیم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 تا. اینجا من فقط یه قسمت یه دونه پایه کم آوردم. گفتم اون یه دونه پایه خیلی روش حساس نباشید، مشکلی نداره. برای اینکه مطمئن بشم کارم درست هست یا نه، دوباره بافت رو ببینید باز کنید، روی هم قرار بدین، نگاه کنین ببینید این پایه ها سوراخ هایی که روی بافت ایجاد کردیم آیا روبروی هم قرار گرفتن یا نه. بافت من الان کاملا درسته. خب حالا میام روی پایه ها و زنجیره ها دوباره مدل رو تکرار میکنم که اون 2 سانتی که کم داشتم اضافه بشه. ببینید اینجا دیگه تکرار مدل هست، اینجا رو میبافم تا برسم به این زنجیره ها که بهتون بگم چیکار کنید. ببینید اینجا مدل بافته میشه، رسیدیم به زنجیره ها. ما 2 تا زنجیره داشتیم که از رج قبلش 2 تا خونه رها کردیم، به جاش 2 تا زنجیره زدیم که اون بند جمع کن راحت رد بشه. حالا میام از وسط زنجیره ها دوباره 2 تا پایه میبافم. وسط زنجیره اینجا میشه 1، اینم دومی 2. الان میام این 3 تا رو دوباره مدل میبافم، یعنی برمیگردم از وسط گندمی رج قبل 2 3 به زنجیره که رسیدم از وسط زنجیره بافت میزنم 1 و 2. دوباره مدل رسیدم از وسط گندمی. بهتون نشون بدم چجوری میشه. ببینید ما همون حفره هایی که روی بافت ایجاد کردیم رو داریم دیگه، اومدیم روش بافت زدیم. خب مابقی رج رو هم به همین صورت میبافت. اینجا ببینید سر رج هست، ما اومدم یه مارکر گذاشتم. حالا من فکر کنم یه رج دیگه یا 2 رج دیگه نهایتش باید ببافم که کل کوله پشتی من به 35 سانت برسه. دیگه مابقی تکرار همین قسمت ها هست، فقط اینجا یه ذره بافت متفاوت شد که بهتون گفتم دیگه. الان رج که تکمیل شد اینجا رو میبافین، اینجا هم رسیدین مثل رج‌های قبل از وسط گندمی دوباره بافت میزنید، این رو میبافین تا اون 2 رجی که کم داشتیم جبران بشه. خب عزیزان من 2 رج دیگه بافتم و بافتم به 35 سانت رسید. اینجا سر رج که رسیدم نخ رو قطع میکنم. ببینید اومدم روی اول، یعنی آخرین پایه من اینجا بوده. خب اومدم یه پایه بعدی رو هم بافتم. حالا میام یه خونه جلوتر از سمت داخل از این قسمت نخ رو جلوی قلاب گیر میدم و میکشم به سمت داخل بافتم. حالا از سمت داخل ببینید از یکی دو تا از این خونه ها این رو ردش میکنم، بعد حالا چون نخ من مکروم است سرش رو میسوزونم و به داخل بافت میچسبونم. اگر شما نختون رافیا هست باید باز کنید سر نخ رو، 2 تا رشته نخ 2 تا رو هم گره بزنید، اضافهش رو قیچی کنید. ببینید دوستانی که با رافیا میبافن 100% کارتون جمع میشه. الان اینجا چارهش فقط اتو زدن به بافت هست. از سمت داخل اتو رو روی درجه متوسط قرار بدین و از سمت داخل بذارین داخل بافت این قسمت ها رو اتو بزنید و با دست بکشید به این صورت که بافتتون باز بشه، چون با رافیا 100% کار جمع میشه. خب حالا میریم برای اینکه قسمت بند جمع کن رو روی کوله قرار بدیم.
خب برای وصل کردن ببینید این قسمت ها رو از اینجا خارج کنیم. اینجا که اتصال دادیم آخرین رج بود، اینجا میشه پشت کوله پشتی. کار رو برمیگردونیم، از این طرف باید وصل کنیم. خب ببینید برای وصل کردن ما باید طوری قرار بدیم که در نهایت این دو قسمت جلوی کوله قرار بده و بکشیم که جمع بشه. ببینید از سمت بیرون این قسمت رو وارد بافت کنید. بیاین اینجا اولین سوراخ، الان این قسمت بند میاد به سمت بیرون. این رو بکشیم، ببینید از این قسمت میچرخه، میام از اینجا این رو میارم به سمت داخل کوله. خب الان این سوراخی که اینجا هست از سمت داخل میره به سمت بیرون، بعد از سمت بیرون میاد دوره به سمت داخل کوله پشتی. ببینید اینجا از سمت داخل میاد به سمت بیرون، بعد این قسمت و در نهایت هم از سمت بیرون داخل میاد به سمت بیرون و کنار این قرار میگیره. ببینید به این حالت میشه. حالا این رو من درستش کنم، ببینم اگر پیچ افتاده درست کنم، بعد این قسمت ها رو که خارج کردم دوباره قرار بدم. ببینید زمانی که شما این رو بکشین قسمت های کوله پشتی اینجا به سمت داخل برمیگرده. حالا این رو الان من با دست درست میکنم. ببینید به این صورت میشه. خب قشنگ اینجا رو درست کنید که این دو قسمت بند کاملا یک اندازه در بیاد. از سمت داخل اینجا رو مرتب کنید، هر جا کوتاه و بلند هست درستش کنید تا کاملا یک دست و خوشگل بشه قسمت. خب میریم برای دوختن درب کوله پشتی. ببینید اینجا که قسمت جلوی کوله پشتی هست، ما قسمت درب رو از سمت پشت قرار میدیم روی بافت. ببینید این یه سلیقه‌ای، اگر دوست داشته باشین درب سمت پایین باشه، حالا این رو مثلا میتونید بیارید پایین‌تر از این قسمت بند جمع کن اینجا بدوزید. اگر بخواید بالاتر باشه به این حالت، ببینید این قسمت خوب از این قسمت بند جمع کن پایین‌تر قرار میگیره. حالا این دیگه سلیقه‌ای، هر جا که مد نظر خودتون هست این رو روی بافت به این صورت قرار میدین. بعد با همین نخی که کوله رو بافتین داخل سوزن پلاستیکی میکشین و از سمت پشت کار روی کوله این رو میدوزید. ببینید جاش رو مشخص کنید از دو طرف، این فضاهای خالی که میمونه به یک اندازه باشه. بعد از سمت داخل انتهای نخ رو گره بزنید. ببینید یک بار به این طرف بدوزین، یعنی برگردیم به سمت راست که سفت بشه. بعد حالا بیاین روی سوراخ دوم، بعد برگردین دوباره به اولی. دوباره برگردیم به اولی، بعد بیاین روی سوراخ سوم برگردیم به دومی، چهارم برگردیم به سومی و این قسمت ها رو بدوزین تا اینجا. ببینید این قسمت ها رو که دوختین به آخرین پایه که رسیدین، از این قسمت کناره در سوزن رو بیاریم به سمت بیرون کوله. حالا برگردیم به این قسمت، یعنی آخرین پایه که قسمت انتها و ابتدا مثل هم بشه که قسمت های چرم بلند نشه. حتما به این روش بدوزید. بعد حالا نخهای اضافه رو
با کمک همین سوزنی که دارین از سمت داخل لابلای این بافت رد کنید. اگر مکرومه هست سرش رو بسوزونید و به داخل بافت بچسبونید. برای قسمت جلوی درب کوله که این قسمت قفل باید روی بافت قرار بگیره، ببینید اینجا درب کوله هست، خیلی به سمت پایین نکشین چون ما زمانی که وسیله میذاریم داخلش خیلی پر میشه و درب کیف یه ذره بد وای میسه. پس یه کوچولو از این لبه فاصله بدین، جاش رو اینجا روی بافت مشخص کنین، بعد قسمت قفل رو روی بافت قرار میدین. خب این رو ما فشار میدیم که پایه های قفل برگرده به سمت داخل کوله پشتی. یک بار تست میکنم ببینم خوبه. حالا ما باید یه سری بست هایی از سمت داخل روی اون پایه ها حتما کار کنیم که کاملا سفت بشه. ببینید اینا پایه های قفل ما هست. خب حالا این ببینم به این صورت میتونم کار بذارم، نمیشه. خب میام این رو، البته من 2 تا تیکه دارم، میام اینا رو یه ذره کوچیک‌تر میکنم. ببینید این رو به این صورت روی این پایه قرار میدم. بعد حالا این رو یا به سمت پایین یا به سمت بالا فشارش میدم. حتما باید بست ها رو بزنیم چون باز میشه اون قفل اگر این کار نکنیم و اینجوری قفل کاملا سفت میشه. بعد ببینید این قسمت ها رو، این 3 تا تیکه رو یه ذره چسب 1 2 3 میزنم، چسبی که اسپری داره روش. بعد اسپریش رو هم میزنم که این کاملا سفت بشه. و این قسمت پشت رو فراموش کردم بگم، من 2 بار دوخت زدم چون کوله برای مشتری بود، دیگه خواستم این کار تمیز بهشون تحویل بدم. خب برای وصل کردن بند کوله پشتی، ببینید این بند از این قسمت بالا مدبر داره که به این قسمت درب وصل میشه. قسمت پایینش باید به کوله پشتی دوخته بشه. ببینید جای دوخت هم داره. از این قسمت پایین که کفی کار هست، از این قسمت گوشه اینجا رو روی بافت قرار میدین به این صورت و با نخ و سوزن، همون سوزن پلاستیکی و نخ همرنگی که از سمت داخل اینجاها رو میدوزید. حالا یا میتونید به این حالت روبروی هم اون قسمت ها رو بدوزید یا به حالت ضربدری. این هم میشه نحوه دوختن بند کوله. خب عزیزان، این هم اتمام بافت این کوله پشتی خوشگلمون. امیدوارم که ببافیم و لذت ببریم. براتون پر از خیر و برکت باشه. منتظر نمونه بافت های قشنگتون هستم.